سلام. امروز میخوایم با هم توتون پیور پریک رو تجربه کنیم، ببینیم چطوره. وقتی اینو باز کردم، البته میدونستم، از اول این توضیح بدم که هم اسپانسر این ویدیو جزیره پیپ که این ویدیو این توتون داشت میفرستاد، قبلش بهم گفته بود که اصلا اوکی هستی، این یه همچین شرایطی دارن اینا. و شرایطش چیه؟ ببین اینو که باز میکنی روش یه سری لکای سفید میبینی، نقطه‌های سفید میبینی. برام توضیح دادن که این یه وقت فکر نکنین کپکه، اینا یه چیزای دیگه است و چیز بدی هم نیست. و گفتم اتفاقا خیلی خوبه، تجربهش میکنم و جالبه و اینا. و فرستادن، باز کردم، شروع کردم راجبش تحقیق کردن که ببینم این دونه های سفید دقیقا چیه. قارچه، یه نوع قارچه مثلا مثبت، یا نکنه واقعا کپکه حتی. و سرچ کردم، خیلی جالب بود. یعنی این ویدیو اینجوریه که قبل ضبطش کلی چیز یاد گرفتم. بعد قوطی آکبند یعنی پلمپ باز میکنی، اون صدای پلمپش رو قشنگ میشنوی. و بعدش مواجه میشی با اونا. حالا همه پیور پریکا اینو ندارن و اصلا این همچین چیزی چی هست؟ فارسیش به پر میشه ترجمهش کرد، پلوم انگلیسیشه، و کپک هم که میشه مولد. مولد و پلوم یه اختلافایی دارن و روی سیگار برگ ها هم این پرها دیده میشه. حالا این پرها روی سیگار برگ هستش و چیز خیلی با ارزشی هم هستش. یعنی باید انقدر توتون بمونه، جا بیفته تا اینا ازش در بیاد. و با کپک کاملا متفاوته. کپک کل تینو در بر میگیره. این در واقع یه چیزیه که میزنه بیرون و مجموعش روش مثلا یه لایه نازک یا رو سیگار برگ میبنده، روش دوندونایی داره. اما همینجوری که داشتم تحقیق میکردم یهو دیدم اوه، آب در کوزه و ما تشنه لبان میگردیم. کانال گیتار و پیپ که این کانال پابلیک هم هست، شما میتونین عضو بشین، دقیقا یه مطلب داره راجع به این داستان. این جناب فرشید هوشمند یه مطلب نوشته و یه تحقیقی کردن راجع به این داستان و شسته و رفته، چیزی که من باید به سختی سرچ میکردم تا به نتیجه برسم خیلی راحت شسته و رفته اینجا بود. بعد راجع همچین چیزی سرچ میکنین خیلی دیتای درست درمون و موثقی نمیشه راحت پیدا کرد، باید تو فروما بچرخید، یعنی باید عمیق تحقیق کنید تا به این نتیجه برسید. و اون جناب هوشمند تو کانال گیتار و پیپ دقیقا اینو دارم. این متنشو براتون میخونم. نوشته ببینید به طور کلی دو اتفاق برای توتون ممکنه بیفته: پلوم یا مولد. تلفظ صحیح مولد و پلوم هست. مولد ترجمه میشه به کپک قارچی و پلوم میشه پر، مثل پر طاووس مثلا که خیلی جاها بلوم به معنی شکوفه هم گفته شده. حالا مولد خطرناکه و توتونی که دچار مولد شده باشه نباید اسموک بشه، در حالی که پلوم یا بلوم حاصل نشت روغن و قند از گیاه تنباکو در اثر کهنگی است و مشاهدهش برای اسموکرها خوشحال کننده است. روش تشخیص این دو از هم به این صورته: 1. مولد حالت رشته‌ای، پشمکی و تارنکبوتی داره در همون کپک، در حالی که پلوم بیشتر حالت پودر سفید یا کریستال های براق رو تداعی میکنه. مولد بوی خاصی داره، بوی کپک دیدین دیگه، بوی گسیه فلانه، بوی خاصی داره، در حالی که پلوم معمولا فاقد بو هست. تجربه شخصی من اینه که پلوم در توتون‌هایی که کمتر قند دارن مثل برلی و لاتاکیا به شکل کریستال ظاهر نمیشه و پودر سفید رنگ رو تداعی میکنه و چون برق نمیزنه گمراه کننده است. بر ترتیب عکسایی که فرستادید به چشم من بیشتر پلوم هست تا مولد. برای اطمینان توتون رو بو کنید. اگر به جز عطر توتون بوی اضافه‌ای نداره پلوم هست و میتونید از اسموکش لذت ببرید. که یه سری عکس هم هست و یه نمونه عکس هم از
توتون کپک زده. توتون کپک زده بچه، کپک توتون خیلی مثل این که میتونه چیز خطرناکی باشه، حتی بو کردنش هم خطرناکه، چه برسه اسموکش، و اینو باید خیلی مراقب باشین. ولی خب اینو الان میبینین تصویرشو دیگه چه شکلیه و دونه های سفیده، مثل تار به هم وصل نشدن، مثل تار عنکبوت و شبیه کپک نیست. و کپکش دقیقا مثل کپک نون و اینجور چیزا باز میکنین بینابین. بین کپک مایسلیومه، در واقع یه نوع قارچه و اینا وقتی یه جا هستن یعنی تا اعماق زمین و فلان و لا سنگ و همه جا میرن. یعنی اونجوری نیستش که کپک فقط روی یه چیز کپک بزنه، همون بمونه، میبینی تا اعماقش ریشه داره. پس این اولین توتون پرداره که من دارم تجربه میکنم، خیلی خوشحالم بابتش که همچین شانسی قسمت هم شده و همچین توتونی گیرم اومده. توتون باید قدیمی باشه دیگه. بوش که میکنیم بوی پیوپریکه دیگه، بوی چیز میده، بوی پنیر میده، بوی پنیر تبریز میده. بوی بدی نیست، قشنگ بوی پنیر داره، بوش جالبه. رطوبتش هم یه هوا بالاست و یه ذره این حالت خیسی هم داره، قشنگ تازه. بعد این اگه درش باز شده بود که بگیم باز شده خراب شده فلان، وقتی میمونه باید همه اینا خشک شه. یعنی اصلا بگیم این درش باز شده افتاده تو آب، خب باز بمونه، بعد یه مدتی این از بین میره. البته بیفته تو آب و اینا این شکلی نمیشه، داستان خیلی متفاوت میشه. خلاصه در صورت خیسی زیادم توش آدم میبینه، اینم چیز نداره، مشکلی نداره. بریم برای چارلایت ببینیم چه خبره. سوزش بینی 10 از 10. البته همیشه 5 میگفتیم، 5 از 5. اوه عجب پکوندتم، اصلا فکر نمی‌کردم انقدر جدی بشه. شنیده بودم ولی نه دیگه انقدر جدی. برگام ریخت، خیلی سوزش بینیش بالا بود. من همون مثل همیشه چیز کردم، چارلایت همون نتونستم درست بزنم. یه ذره‌ش هم میره دم گلو، یعنی پایینم نه ها، میره دم گلو، قشنگ سنگینه. عجب تنباکوییه. تا حالا همچین چیزی تجربه نکرده بودم، نزدیکش هم تجربه نکرده بودم. ببین دود ملایمش هم دماغو میسوزونه، هیچی، پشت دندونات هم میسوزونه حتی. خیلی جالبه. اولش غافلگیر میکنه آدم، ولی الان قابل تحمل تره، یعنی اذیت نمیکنه. اولش اصلا تشتکم پرید پوش خورد تو دماغم. انقدر تو شوک سوزششم که
اصلا به مزه و اینا نمیرسم اصلا. هیچ درکی از مزهش ندارم الان. با اینکه فکر میکردم یه چیز شبیه لاتاکیا و اینا باشه، حالا یه ذره سوزشش بیشتر. مثلا فکر میکنم یه چیز شبیه کنتاکی باشه، پیور کنتاکیه، ولی اصلا یه قصه دیگه از پریک. یه بوی عطر مشترکی با چیز داره، با مثلا اون پیور کنتاکیه که احتمالا بوی همون خاندان برلی و ایناست. یه همچه عطری ته تهش حس میشه. البته تهش نیستا، من کلا یه جوری تهش تهی که همون پرون که به زور میتونم تشخیص بدم بوها رو الان. آره همون بوی مزه پیور کنتاکی یه وجه اشتراکایی با این هم داره. مثلا اگه اون یه مزه ای داشت که مزه کاملش بگیریم 100 بود، این مثلا یه 20-30% اشتراک داره مزهش با اون، باقیش هم هنوز هیچی متوجه نمیشم، هنوز تو شوک تندیشم. سوزش دماغش عجب چیزیه. سوزش دماغش یه جوریه، حالا اولش که اصلا سر چارلایت زد پس کلم، ولی سوزش دماغش لذت بخش قشنگ. اون چیزی نیستش، همینجا اصلا میمونه تو دماغ. خیلی باحاله. و قشنگ باحالیه که این حالو باش آشنا میشی، بعد شاید دوست نداشته باشی هی باهاش مواجه شی، یک کم از این لذت رو قاطی کنی با یه توتون دیگه. از اون باحالاست، باحالی که بشه باهاش هی مواجه شد. الان میدونم اگه یه ماه پیش بود میگفتم نمیدونم میتونم هی اینو بکشم یا نه، ولی الان انقدر این توتونا رو دارم دوره میکنم و یاد بگیرم، همین توتونایی که با هم اولین بار تجربه کردیم اینا رو دارم دوره میکنم و کم کم دیگه داره دستم میاد با کدوما میتونم بیشتر را برم، با کدوما کمتر را بیام، شاید بگم بهتره، و کدوما میتونن همراه تر باشن، کدوما نه، کدوما برای یه وقتایی یه مزه هایی مدل این که یه سری تنقلات داری، یکیش پسته است مثلا، یکیش پفکه، مزه های مختلف، جای مختلف. یه دونه چیپس هم اون بر هست، اونم باز دوباره یه قصه دیگه داره. یه همچین حالتیه، میدونی که آشنایی و هر وقت حواس هر کدومو بکنی اون جالبه، ولی این از اوناست که نمیشه باهاش رفت جلو، یعنی توتونی باشه که زیاد بخوای بکشی 100%. ببین مثلا پیور ویرجینیا رو میشه کشید و رفت جلو، پیور فقط هم ویرجینیاست. بعد پیور کنتاکی رو میشه هر از گاهی کشید، بعضی وقتا بمب نیکوتین بخوای خالی هم میشه کشید بدون قاطی کردن با ویرجینیا. با ویرجینیا قاطی میکنی خیلی باحال‌تر میشه، ولی که مثلا پیور لاتاکیا رو کمتر از پیور کنتاکی میشه هر از گاهی کشید خالی شو، ولی اینو از پیور لاتاکیا هم خیلی کمتر میشه کشید. حتی یه جوری زد که دلم میخواد اصلا
خاموش دوباره روشن کنم، بزنم سرچه خاموش شد. اینقدرم تند بود که تازه الان هنوز روش یه دست نسوخته. کم کم دارم مزه‌شم حس میکنم. مداد نو که میخریم بوی چوب میده، مداد رنگی چیزی. بعضی مدادایی که بو کاه میدن هیچی. مداد خوب که بوی چوب میده یه همچین بویی هم توش حس میشه قشنگ. خیلی خوش عطره، از بوشم داره خوشم میاد خیلی. کم کم که دارم بوهاشو میفهمم، مزهاشو میفهمم، خیلی جالبه. قشنگ یه توتون با شخصیته که خیلی هم قاطیه. نه قاطی، توتون خیلی با شخصیت، لذت بخشی که یهو میتونه رفتار تندم داشته باشه، یعنی سوتی بدی یهو قاطی میکنه واسط. دو تا از دوستام دقیقا این توتون رو میتونم به دو تا از دوستام تشبیه کنم که همینن، خیلی مهربون، خیلی خوب فلان، ولی یکی مثلا جلوشون ناحق بگه یا بخواد زرنگ بازی در بیاره یا فلان کنه، اصلا اینا نمیتونن یه لحظه وایسن ساکت باشن ببینن یارو چی کاره است، با یه سیاستی کندشو بکشن. نه، درجا قاطی میکنن واسه یارو. دقیقا میشه بهش گفتش یه جنتلمن همچین زمخت. دماغم حس میکنم که مقاوم تر شده نسبت به دودش و الان چیزی که حس میکنم اینه که تندی سوزش دماغش مثلا از 5 اومده رو 4، ولی فکر میکنم از مقاومت دماغمه. بعد مثلا همه جورم خیلی توتون سنگینیه. و یه کاسهشو کشیدن هم واقعا کار سختیه. اصلا تو خودم نمیبینم راحت بتونم اینو تموم کنم. عجب چیز جذابیه، ولی هرچی بیشتر میگذره دارم بیشتر باشه ارتباط میگیرم. همچنان نه اینکه بشه خالی کشیدا، تشتک آدم میپره، هم سنگینه هم تیزه، قشنگ صدا مدام عوض شد اصلا. تازه هی هم دارم ریکاب چیز میکنم، تازه میکنم کاممو. ولی خیلی توتونه خشنیه. دقیق تر بخوام بگم میتونم بهش بگم رفاقت با یه گلادیاتور. طرف دیوار دستا تبره و باش رفاقت میکنی، یه تنه هم بهت میزنه یا میخوری تو دیوار. ولی خیلی آدم با شخصیتیه، خیلی دوست خوبیه، قشنگ همچین حالتیه. قشنگ یه گلادیاتوریه که داره باید رفاقت میکنه دیگه. حالا مثلا یهو ممکنه بزنه رو شونت بگه چطوری با سر بری تو دیوار. یه همچین چیزیه، خیلی قوی از همه نظر. و از اون برم
عطر و طعم خوب و لذت بخشی رو داره. خب چک کردم الان دیدم توباکو ریویوز هم صفحه داره راجبش، فکر کردم نداشته باشه، ولی توباکو ریویوز هم داریم پس تو این ویدیو. خب هیچ توضیحی ننوشته، فقط نوشته یه کمی از این میتونه به هر ترکیبی یه تندی اضافه کنه و واقعا هم تنده. رابرت مک‌کانل، کلهاسن کوپ اند کو، این سایتشه. بعد بلند تایپ آدر، کلا متفرقه، فقط پریش داره. برش کورس کات که برش عجیب غریبی نیست، عادیه تقریبا. قوطی 50 گرمی ساخته آلمان. قدرتشو نوشته استرانگ، نه به اون اس، نه به اون سترانگ. خیلی سخته. کلمات انگلیسی رو میخوای بگی یا باید آهنگ گویش فارسی تو حفظ کنی که باید بگی استرانگ، یا اینکه باید انگلیسیشو درست بگی که میشه سترانگ. بعد اون کاملا فارسیمون لنگ میزنه، یعنی جدای کلمه فلان آهنگ صحبتمون هم به هم میریزه. واسه همین خودم ترجیح میدم تا جایی که میتونم کلمات انگلیسی رو با آوا و آهنگ فارسی بگم که وقتی دارم فارسی حرف میزنم دیگه حداقل کلماتمون که خراب شده، حداقل آهنگ گویشمون دیگه خراب نشه. حالا کاری نداریم، بریم سراغ این سترانگ عزیز. زده خیلی قویه. بعد فلیورینگ عطری حس نمیشه، اکثریت ازش عطری حس نکردن. روم نوتش قابل تحمله و مزهش مدیوم تا کامل، که من اگه بخوام اینا رو امتیاز بدم قدرتش رو کامل ترین میدم، فلیورینگش رو اینجا مثلا روی سومی یا چهارمی میدم. روم نوتو معمولیه دیگه، اوکی، همون قابل تحمل، یا شایدم بد نیست، نمیتونم. و تیستش هم تقریبا همین که بقیه دادن میدم، مدیوم تو فول. چند نفر رای دادن؟ 16 تا ریویو داره کلا، هیچی نمیاد اینو خالی خالی بکشه. 3 نفر 4 ستاره، 4 نفر 3 ستاره، 3 نفر 2 ستاره، 6 نفر 1 ستاره. خب این ریویو ها رو میخونیم زیاد چیز جدیدی دستمون رو نمیگیره. تقریبا 1/3 ابتدای داستان تموم شده و وارد 2/3 شدم. اون لب مرز 1/3 و 2/3 همچنان خیلی تنده. عطر و طعمش داره خودشو پیدا میکنه، یعنی اولش اصلا یه جوری زد گیجم کرد و اصلا نمیفهمیدم. فکر میکنم شوکه گیجیش بود که هیچ مزه‌ای نمیفهمیدم. شاید الان دوباره بخوام 4 لایت کنم و 4 لایتش هم همین مزه رو بگیرم، ولی یه مزه توتون خیلی متشخص داره دیگه. عطرایی که هست دقیقا مثل اون پیور کنتاکیه، یه بوی عطر مردونه‌ای داره. یه ذره بوی چوبه، همون مداد رنگی های با کیفیت. و تقریبا هیچ بویی از اون بوی پنیری که اما اولش از تین نوتش میگرفتی نیست، من حس نمی کنم حداقل توش. سوزش دماغش دیگه واقعا الان نمیدونم کم شده یا دماغ من سر شده، جفتش هم احتمالش خیلی زیاده.
ولی به شدت توتون سنگینیه، سنگین و تند، همچنان تندی که بعد جالبه زبون رو اذیت نمیکنه ها اصلا. یعنی اینکه گزش زبون داشته باشه من هیچی حس نمیکنم، ولی هم دماغو میسوزونه هم پشت دندونا رو از همون جنسی که دماغت میسوزه و کشیدنش واقعا سخته. این یک کاسه کشیدنش خودش چالشیه. نیکوتین و اینا که فول اتفاقا اینو باز کردم، ویدیوشو ضبط کردم، بعد افتادم به تحقیق. این ویدیوی باز کردنشو ضبط کردم، بعد افتادم تحقیق، پرسجو سرچ کردن، نمیدونم 2 تا ویدیو برای اون یکی کانالم ضبط کردم و تو کل این تایم که چند ساعت طول کشید، قبلش هم پیپ نکشیده بودم، گفتم ای ولی دیدیم به خود جایزه میگی مثلا این کار رو بکنم بعدش مثلا نهار بخورم یا بعدش پیپ رو روشن کنم. یعنی همه جورم تو کف پیپ بودم، ولی یه جوری سیرم کرد که الان مثلا وارد نصف شدم، هنوز اوایل 1/2. البته یه ذره از اوایل گذشته دیگه. الان تقریبا رو نصفم. خیلی وقته که نیکوتین فول شده، اصلا اون تشنگی نیکوتینی که داشتم رفته کامل، یعنی اصلا با همون 1/3 کارو جمع میکنه. و اتفاقا میخواستم یه کم چیز کنم، چون شنیده بودم توتون تندیه و خالی نمیکشن، ولی انقدر تشنه اسموک پیپ بودم که گفتم ولش کن، بذار پرش میکنین دیگه. میکشی تهش نتونستی بکشی هم میذاری میمونه، بقیهشو دوباره بعدم میکشی، 1-2 ساعت بعد میکشی. معمولا من این حرفا به خودم میزنم، ولی میام میشنم جلو دوربین میرم تا تهش، ولی اینو واقعا تا تهش رفتن داستانیه، نمیشه راحت تا تهش رفت. بعد اول ویدیو هم خیلی صحبت کردم، زمان ویدیو بلند شد ولی بلند نمیشد، هم من نمیتونستم اینو راحت تا میشه ها، ولی چالشه. یعنی قشنگ با خودتو اذیت کنی که بری تا ته. و اگه جلو دوربین نباشه باید آروم آروم باش حال کنی، یعنی 20 بارم خاموش شه، روشن شه، مثلا طی 3 ساعت بکشیش با استراحت‌های وسطش، نه اینکه تو 40 دقیقه 1 ساعت تمومش کنی بیای بکنیش ویدیوی نیم ساعتی. اصلا نمیشه 1 ساعت یه ضربینو کشید، این حداقل من نمیتونم، سنگینه. ولی خیلی توتونه جذابیه، قشنگ کاراکتر داره از خودش. البته کاراکتر که داره دیگه، من دارم غیب میگم. پری که تو خیلی از توتونا هست. توتون اورینتال هم شنیدم اونم سوزش بینی زیاد داره، اونم باید یه بار تجربه کنم ببینم اصلا چیه، چه شکلیه داستانش. اصلا نمیدونم پیور اورینتال داریم یا نه، ولی اونم باید جالب باشه. یوهان دیدی اصلا اورینتال نمیدونم، هیچ دیتایی ندارم راجبش، ولی راجب اونم شنیدم که سوزشش زیاده. ولی این قشنگ هم اولش زد تو صورتم، اصلا خیلی غافلگیر شدم و چقدر خوشحالم که این توتونا رو چیز میکنم. اولین مواجهه اینو من سر همین نایت کپ و ارلی مورنینگ فهمیدم. یه مدت که نمیکشی یا اولین بار که میکشی بوهایی ازش میگیری، مثلا بوی زیره رو قشنگ حس میکنی، ولی اینو الان کشیدی، فردا میخوای بکشی یا شب میخوای بکشی دیگه یه سری بوهایی که بار اول حس کردی و راحت حس نمی کنی، اصلا عادت میکنی بهش. واسه همین میذارم حتما اینو باز میکنم و اولین مواجه هم رو باش جلو دوربین چیز میکنم.
یعنی خیلی از این توتونایی که بار اول اینجا یه چیزایی گفتم، بار دوم اصلا اونا رو نگرفتم ازش، یه شخصیتی روی دیگه ای از شخصیتش رو دیدم. دقیقا مثل دوست میمونن، مثل آدما میمونن این توتونا. تقریبا 2/3 هم داره میره رو آخراش. و همچنان خوشتم، تون، سنگین. همچنان همون کاراکتری که بعد چارلایت، یعنی از لحظه‌ای که پیپ رسما روشن شد تا الان داره به میده، همونو داره میده. ولی خب میبینی اتفاقی که میفته اینه که هرچی بیشتر میکشی بیشتر میشناسیش و با یک کاسه هم نمیشه واقعا یه توتون شناخت. واسه همین خیلی فاصله است بین کاری که الان من دارم تو این ویدیو میکنم برای شما و شناخت دادن از این توتون به شما. فقط میشه به این ویدیو گفت برداشت اولیه و آشنایی با توتون پیور پریک، و یعنی اصلا نمیشه بهش گفت بررسی یا معرفی. حتی توتون پیور پریک معرفی هم نیست. معرفی باید باش بری رفاقت کنی، ادامه بدی کارتو و مثلا 10 تا 20 تا کاسه ازش کشیدی، تازه میتونی بگی که آقا این چه جور آدمیه، چه جور شخصیتیه این توتونه. ولی عجب چیزیه. تشتک هم و پرون همه جوره. بعد اذیت کننده نیست، سنگینه، فقط نیکوتینت فول، تندیش بالاست و خوبه. مثل شات اسپرسو چیز میمونه، روبوستا، 100% روبوستا. یعنی قشنگ تلخ، بدمزه، پر کافئین، همچین حالتی. دقیقا تو خوراکی ها میشه به نوشیدنی یه شات اسپرسو، یه شات هم که نبود البته، یه دبل شات اسپرسو روبوستا پر کافئین میشه تشبیهش کرد. بچه‌ها واقعا کشیدن این سخته. من اینو دیگه تا ته کاسه نرم، همین نصفشو کشیدم و نصفم یه ذره بیشتر رفتم پایین. ولی هم زمان ویدیو، هم تجهیزات، دوربین اینا داره داغ میکنه، هم خود من دیگه نمیکشم. ولی بعدها حتما با ویدیوهای ترکیب اینا میایم سراغش، بازم راجبش صحبت میکنیم. تا اون موقع احتمالاً یه شناخت بیشتری هم از پیور پریک پیدا کردم و یه ذره با اطلاعات و شناخت کامل تری میتونم راجبش صحبت کنم. مراقب خودتون باشید، مراقب سلامتیتون باشید. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.